شو بکنیه بیا کجی ها چی گفایه قرار قراری کجا بدی گفتم علاره علاره ها اول بخوردم علاره علاره خب فش میکنه این لکه شما نه های نگم اینا این چیه؟ همین اینا سولا؟ اینا رو میته اینجا ایشته بالا کردیم اینا بالا کردی دیگه نفر داره خودی بیای بسته میکنه بسته میکنه؟ چی گپای میگه پرتایی دیگه داخل باغچه؟ دیگه چیکار کنی؟ خوبه خوبی دیگه کجی؟ شکر تو چه کار میکنی؟ برفتم بوتومونا رو بلکم بین ببرم برم برات خور خوب چی؟ چی میگی بین بمورم برات خور خوب؟ خب کلوکه خونه من قلبه کرده چی قلبه کرده؟ موشا نه مگه برو کمی موش مرگ بوستو موش مرگ؟ یا مرگ موش؟ مرگ موش میخوال موش مرگ کردم انا قرار که دیگه چیز کنه اینا بعد اونا رو بگیریم اینا قرار که دیگه لکه بخورن چیزا مرگا موش همینجا دیگه هست یا؟ دیگه همینجا بخیره پیرگه کجایه؟ پیرگه شما؟ به تقبله برفتون بخیریم او گرید مایی؟ او گرید ای؟ مایو او گرید بخ چوریشه نیه؟ چوریشه چوریشه؟ شیرین هم هست مایی؟ شیرینی بده این با اوغلو شیرینیه نه خب خیلی تلخچوک هست شیرینه میبینی؟ شیرینه همین تلخ هم هسته اوی کافینیه شریط مزه میده اونا اوغلو شیرینه اینا اوغلو تروشه چی بدی نو؟ نجویدم ندیدی نیم ساعت بدن نبود خداحافظ کجا میری؟ بچه شما ما مالا برای تو به سر چا شما او میخونه ما چون چنی تا کوخه میزه کوخه میزه؟ ما چون تا کوخه میزه بند دل خود گرفته دی بند دل خود گرفته؟
بله که میشه افندیسک. ماما افندیسک شده باشه افندیسک. افندیسک. بیخان من هفته که مرگ موش دادم با بیلا. این مرگ موش خورده اگه میته شد. باشه بچون که اگه بفهمه که منم پست کجی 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 ناش که گیلاگ مرگ موش داده باشه چی باشه با بیلا کجی نه کجی کجی کجایه وای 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 در باغچه اونجی وا سولار اینجی روشن تو سعی کتی به کجا برفته وا بله بابا سلام علیکم خوبی بابا بخیره شو که میگو این کجی به کجایه نه چرا بابا با شفاخونه خب چه کار شده که چی برارمه مرگ موش خورده این مرگ موش کی داده بزی من ندیدم بابا بیان سه بگم در باغچه وار سولار روشن ما گفتم با کجا رفته ای حال دکتره چی میگه بابا ها الهی شکر بابا بابا کجا هستی که من بیام در باغ بسته میکن با کجایی کدی شفاخانه لنبری یک خوبه خدا فدانه میام خوبه بیلا تو سهی کتی برو رک من کی مرگ موش داده با نگه بتا شفاخانه وضعیت خرابه بیلا بابا دیگه چیزی نگفتن دکترها نه شکر حال خیریت تیر شد الهی شکر میبینیم بابا گیلک چی کارهایی میکنه
چیار میکنم شما در سال پیش بیاری برم اینو ببینم جایی یا سرزمین ها برایت به خدا نخواسته دیگه چیزی میداد عباسیون بله برای دیتا کمپال انور دار بیاره خودی ترموزک چای خودی دیتا پیاله نه میشه که شستشه اینجا بمانه بخی آه معلومه که رخصت میکنم شاید شستشه بمانه بینی خوب بدله کجی جان کجی چشم خوش وای تو گیله که تو تیار میکنم این تک روزگار و ساعتی برم بگن خود تو کیف کنی صبر بکن میگو همین برار دیونه تو کجاه؟ برار دیونه من؟ ها سر زمین های بچه من مرگ مش میده ها اگه بچه من میمرد از خور خلاص کرده میتونی سر دست من کی مرگ مش داده؟ 2 روز پیش خودی اون با سرزمین کار میکردم بیا ما گفت اگه بچه تو من چه کوخه میزنم من چه کارش فلان حالا که من ببردم دیشب میشه به شفاخونه بود کدی بچه شما؟ کجیره یا ماما نوروزی حالا که به حال اومده برای میگم تو چیکار شده؟ یه چی گیلک به من اول غرید داده بعد از اون به من مرگ مش داده ماما نوروزی تا کار کی میکنه که به بچه شما مرگ مش بده حتما بچه شما دیگه چیزی بخورده کاکا جو مشکل کوچیالی چپ نزنیم کار خوبی نیه همسایه‌داری بگید هم نیه همین تا شما میگم به کوچی علی چپ فقط من خودی رو دست داشتم که قول به کوچی علی چپ بزنه این گپا چیه ماما نوروز دکترها با میگو نیم ساعت دیگه نمیده بچه تو فیصله بود ماما نوروز شما سعی کنین که اگه بچه شما به خونه میشه گولی مرگ میشه چیزی خورده باشه گیله کی بچه به تا باخچه بیده پیار خوبه که سرا نبیده که به تا سرا بیده باشه او تا هم سادی بیعقلی نیه که مرگ میشه با آدم بده اون میفهمه که مرگ میشه میکشه آدمه ولی او به کجاه؟ صحرای من صبح گفتم به صحرای من جگاه گفتم به سر کدی صحرای که ما برم پیشیرم چرخه سر زمینامو ها به سر زمینامو سرزمینا شما نه حالا چی فایده داره به پیشیو برین چه فایده نداره او را میتونه میزنه که گربند گور میکنه که به خوب بفهم که دیگه تو بیعقلی نکنه خب باشه ما به خونه آمد ما میفهمونم مامان نوروز بفهمونیم برای دیوانه خور بفهمونی نصیحت کن که کارا خود نکنه شما هم بچه خود نصیحت کنیم بگیم وقتی که می دیونی سادی تو که هوشیاری به پیش اون رو من ما رفتم به پیش میرم با مرد و خرابی به چا شما بکا بیایم خندمر بگیرین خبر دارن که برار ما ساده خیلی گپ کم کنه کاکا برو ماما جو برو کجا بره بخوره و بگیدم مرد خاک دیگه چکیه صبر کن کجی وای کجی جان وخلال جگر وخلال من حال تیاری حال خوبی کجای دقیقه وقتی بشی وقتی حال خوبی خوبم واسه خراب کنیه کمک دل شورای
خدا تو گیلک دره بدر کنه. آقا تو هم اصلا نمیفهمی لالای من. تو هم اصلا نمیفهمی که این آدم چه چیزا دست مردم میستونه میخوری. ما چی خبر نشتم همون جوگا اولی اگه بروتی دا تروش بیدن من گفتم گیلک چری تروشه گفت اگه ای بخورک شیرینیه انی بخوردم من 2 دقیقه 5 دقیقه تی نشد دیگه نفهمیدم. خب برای چرا نمیرم این آقا چیزیه که تو پیش مردم میخری بابا سر گذر که آدم این چیزا بفروشه از دیکن چرا شو به اوش خونه گیلک کی مرگ موش میفروشه زد میگم زد میمردی خدا نخواسته ما چه کار میکردیم با ما کی شده بودم تو میفهمی 2 شب به شفاخانه بیستری تو 2 شبه ها پری رو کس که دی چیزا بخور نمیفهمه. چی خبر داشتم مرگه میشه من میفهمم. همین تو فهمشی که دست این چیزا دیگه چی نست تو. گردنم با مفت دیگه بدم نمیخورم. خب دیگه همین تو مفت بگرفته بدی بخورده بدی. 4 روز به سر ما هست تو.